بسم الله الرحمن الرحیم. به جلسه هفتم صفر تا 100 بیماری‌های ورمپسان در گاو شیری خوش آمدید. در جلسات قبلی یه مروری بر بیماری‌های ورمپسان با هم داشتیم. طبقه بندی کردیم ورمپسان‌ها رو بر اساس عوامل مسبب واگیردار و محیطی و در جلسات قبلی در جلسه پنجم و ششم خدمت شما توضیح دادیم بیماری استافیلوکوکال ماستایتیس که جزء ورمپسان‌های واگیردار بود. امیدوارم اگر تا الان ندیدید حتما اونها رو ببینید. بریم برای جلسه هفتم در خدمت شما هستم. در این جلسه یکی دیگه از عوامل مسبب بیماری‌های واگیردار ورمپسان رو با هم بررسی می‌کنیم. استرپتوکوکال ماستایتیس که یکی از گونه‌های اون استرپتوکوکوس آگالاکتیه هستش. باکتری کوکسیگرم مثبت هست که انگل اجباری بافت پستان و مجاری خروج شیر پستان گاو شیری هستش که در محیط بیرون معمولا این باکتری از بین میره و دوام نداره. معمولا ورمپسان تحت بالینی میده و ما توی گله‌مون به ندرت حالت بالینی و حالت حاد این بیماری رو میبینیم. به این علت و به این دلیل هستش که اهمیت بسیار بالایی داره توی گله اگر استرپتوکوکوس آگالاکتیه رو ما تشخیص بدیم که بسیار بسیار خطرناک و در عین حال اینکه باکتری هستش که راحت قابل درمان هستش ولی اهمیت بسیار بسزایی داره از لحاظ ضرر و زیانهای اقتصادی که میتونه به گله ما وارد بکنه. حالا در ادامه توضیح خواهم داد. عامل ورمپسان در گاو و گوسفند و بز میباشد و باکتری واگیردار همونطور که اول ویدیو خدمت شما توضیح دادم جزء طبقه بندی باکتری های واگیردار ورمپسان هستش. منبع اصلی عفونت معمولا پستان گاو آلوده به استرپتوکوکوس آگالاکتیه هستش. راه انتشار و انتقال این باکتری دست کارگران شیردوش می باشد. یعنی چی؟ یعنی در این بیماری ورمپسان اگر بهداشت خوب رعایت نشه و به صورت آلوده گله ما شیردوشی صورت بگیره و دست کارگر شیردوش ضدعفونی صورت نگیره و قبل از شیردوشی دستها خوب ضدعفونی نشه، شستشون نشه، ممکنه باعث انتقال خیلی سریع این باکتری در گله ما در گاوهای سالم ما صورت میگیره. خب بهترین راه جلوگیری از انتقال میکروب استرپ آگالاکتیه استفاده از دستکش‌های لاتکس و یک بار مصرف هستش که هم راحت‌تر شستشون میشه و هم راحت‌تر ضدعفونی میشه. باکتری استرپ آگالاکتیه نسبت به استافی که تو جلسات قبل در موردش با هم صحبت کردیم که جزء ورمپسان‌های واگیردار هست دوره کوتاه‌تری داره و راحت‌تر به آنتیبیوتیک پاسخ میده و پروگنوز بهتری داره نسبت به درمان استافوروز که خدمت شما عرض کردم. باکتری بسیار موذی هستش، درمان بسیار سختی داره و خیلی به سختی میشه توی گله ریشه‌کنش کرد و کنترلش کرد. اما استرپ آگالاکتیه اینجوری نیست. این نکته خیلی مهمی رو اینجا خدمت شما عرض می‌کنم. بیماری ورمپسان استرپ آگالاکتیه از نظر اینکه چون تحت بالینی و تحت حاد هستش و مخفی هستش توی گله‌های ما افت تولید در شیر به ما میده. از لحاظ اقتصادی اهمیت بسیار بالا و بسزایی رو برای من دامپزشک و دامدار عزیز داره. یه محاسبه خیلی کوچیک سرانگشتی خدمت شما بگم. یه گله داریم که 40 کیلو میانگین حدوداً 40 کیلو میانگین رکورد این گله است. خب 10% میزان شیر این رکورد به دلیل استرپ آگالاکتیه رو از دست میده. یعنی 4 کیلو شیر رو ما در روز به ازای هر رأس گاو از دست میدیم. فرض میکنیم که این گله 100 رأسی هستش. خب 400 کیلو شیر ما در روز از دست دادیم به دلیل استرپ آگالاکتیه. خب در صورتی که همه گله درگیر باشه، البته اینو خدمت شما بگم بر من ایراد نگیرید. خب اینجا میخوام بهتون بگم که ما 400 کیلو شیر رو
به قیمت حدودی 15,000 تومان در نظر بگیریم، در روز 6 میلیون تومان ما در روز از دست دادیم بدون اینکه متوجه بشیم. یعنی گاوداری هستش که توانایی است نژاد گله‌اش و HF گله‌اش در حدیه که با توجه به خوراکی که داره میده میتونه 40 کیلو رکورد داشته باشه ولی نداره 36 کیلو رکورد داشته. خیلی هم خوشحاله. شما اینو به حساب بکنید که این دامداری هزینه های هنگفت خوراک رو داره میده و متقبل شده، کنسانتره بسیار گرون، علوفه بسیار گرون متقبل شده و یک هزینه های سنگین رو داره پرداخت میکنه و به جای اینکه 40 کیلو رکورد بگیره 36 کیلو رکورد میگیره. در روز 6 میلیون تومان رو از جیب از دست داده. خب حالا ضرب در 30 روز ماه رو که بکنیم یعنی میشه 180 میلیون تومان شما متضرر شدی توی دامداری، شما بدون اینکه اصلا متوجه بشید. خیلی هم خوشحالید که رکورد گله‌تون 36 کیلو هستش. اینجاست که اهمیت استرپ آگالاکتیه رو اگر توی گله های ما ظهور پیدا بکنه 2 چندان و 3 چندان میکنه که بتونیم به کمک دامپزشکای فارممون این بیماری رو کنترل کنیم. پس به راحتی ازش نگذرید. خب این نکته رو خدمت شما گفتم. اما عفونت غده پستانی تو 3 مرحله اتفاق میفته. اکثر باکتری ها معمولا اینو فقط از بیماریزایی خدمت شما عرض بکنم که یه مرحله اول که ورود باکتریه به دلیل عدم رعایت بهداشت توی گله و توی شیردوشی یه ورود باکتری داریم، چسبیدن باکتری به اپیتلیوم سینوس غده پستانی و مجاری شیر و در نهایت تهاجم بافتی و آماس و ورم پستان در گله. تا اینجا رو داشته باشیم تا بریم برای علائم درمانگاهی و درمان و پیشگیری استرپ آگالاکتیه رو با هم پیش ببریم. خب علائم درمانگاهی استرپتوکوکوس آگالاکتیه ما معمولا به دلیل اینکه تو اول ویدیو هم خدمت شما توضیح دادم این باکتری در گله ما معمولا علائم تحت بالینی و تحت حال هستش و معمولا ما شکل ظاهری بیماری رو نمیبینیم، برخلاف بقیه ورم پستان ها که معمولا التهاب، تورم، آماس، بی‌اشتهایی، دیپرس بودن گاومون و علائم دیگه‌ای که ممکنه از خودش نشون بده این گاو ما گاو بیمار هستش، در این بیماری ما همچین علائمی نداریم و این خیلی متاسفانه از مشکلاتیه که نمیتونیم به راحتی تشخیصش بدیم. خب ولی با خدمت شما بگم که با توجه به اینکه تلفات در این بیماری نیست و قطع کامل شیر هم نداریم، افت تولید داریم ولی قطع کامل شیر در گاو بیمار ما دیده نمیشه، پس تشخیص این بیماری بسیار برای ما به صورت کلینیکال کار سختی هستش. اما در گاوهای مسن به دلیل تکثیر باکتری در سطح نوک پستان و مجاری پستان ایجاد آماس و التهاب در مجرای پستان سرپستانک میشه و فیبروز مجرای پستان میشه. اگر دیدید توی گله های شما به هر دلیلی تعداد این گاوها داره زیاد میشه و فیبروز و التهاب و سفتی مجرای پستان میشه، حالت لوله خودکاری میشه و یا اینکه یه جوری میشه که اصلا نمیشه دوشید و نمیشه تراشید و با مشکل روبرو میشیم در تخلیه شیر و از طرفی میبینید دام ما هیچ مشکل خاصی نداره، ورم و التهابی نداره و تعداد اینها زیاد میشه و از طرفی مشکلات دستگاه شیردوشی حل شده است و خلأ دستگاه حل شده است و ساکشن دستگاه حل شده است، لاینرها هیچ مشکلی ندارن، بیشتر به این بیماری فکر کنید و یک آزمایشات خاصش رو بدید تا متوجه بشیم که آیا این بیماری در گله ما ظهور پیدا میکنه یا نه. خب تشخیص این بیماری همونطور که خدمت شما عرض کردم با توجه به اینکه علائم درمانگاهی نداره باید حتما از طریق تشخیص بر پایه جداسازی و کشت باکتری از شیر بالک تانکمون در ابتدا صورت بگیره. تانک شیرمون رو میفرستیم آزمایشگاه
یه تعدادی از باکتری ها رو برمان لیست میکنه که این تعداد باکتری ها کش داده شده و این تعداد باکتری ها پیدا شده که اونجا اگر احیانا استرپ آگالاکتیه جزو لیست باکتری هایی که تو بالک تانک ما دیده شده ذهن ما رو میبره برای کنترل و پیشگیری و درمان این بیماری که هرچی سریعتر اقدام بکنیم و مسیر رو درست پیش بریم. با متخصص ورمبستان حتما باید صحبت بکنیم تا نتایج خوبی بگیریم. خدمت شما عرض کردم درمان ورمبستان استرپ آگالاکتیه کار یعنی پروگنوز خوبی داره و پاسخ به درمان نسبت به آنتیبیوتیک خوب هست، اما روش صحیحی رو باید انتخاب کرد. به دلیل مقاومت‌های باکتریایی که توی گله ما وجود داره، ببین داروی چویس انتخابی برای درمان استرپ آگالاکتیه پنیسیلین هستش، ولی با توجه به مقاومت‌های آنتیبیوتیکی تو گله‌های مختلف هست، حتما ما باید قبل از شروع درمان حتما آنتیبیوگرام بدیم، کشت بدیم، آنتیبیوگرام بدیم و مطمئن بشیم که چه آنتیبیوتیکی درست روی این باکتری تأثیر خوبی داره و اون آنتیبیوتیک رو به روش‌های صحیح استفاده بکنیم و کل گله رو ببریم زیر درمان و نتایج خوبی بتونیم بگیریم. در غیر این صورت اگر راه رو اشتباه بکنیم خودمون سبب افزایش تعداد گاوهای درگیر استرپ آگالاکتیه میشیم و اگر 20-30% گله ما درگیر استرپ آگالاکتیه هستش، ببینید 70-80% به دلیل انتخاب غلط آنتیبیوتیک و انتخاب ناصحیح روش درمانی سبب میشه که تعداد این گاوها توی گله ما افزایش پیدا میکنه. کنترل و پیشگیری عرض کردم خدمت شما با توجه به اینکه بیماری واگیردار هستش، بهترین کار رعایت بهداشت، استفاده از دستکش برای کارگر شیردوش، جدا کردن گاوهای آلوده. یعنی وقتی ما بالک تانک میدیم میفهمیم که استرپ آگالاکتیه تو گله ما وجود داره، تک تک گاوها باید شیرشون جدا دوشیده بشه، کش داده بشه و تشخیص بدیم که این گاوهای ما این تعداد درصد 20-30% هر درصدی که توی گله ما هستش توی یک بار بند جدا نگه داشته بشه، اینها تحت درمان برن. بقیه گله اگه احیانا تو کشت‌های بعدی باز هم بررسی بشه و تحت درمان بردن اون گاوها طبق خدمت صحبتایی که قبلا با شما داشتم خیلی مهمه. بسیار انتخاب روش صحیح درمان برای ما توی گله‌های مختلف متفاوته و مهم هستش. به این دلیل خدمت شما هستیم چون باید ما تزریق داخل کارتیه انجام بدیم و انفوزیون داخل پستان انجام بدیم. اگر روش درمان درست نباشه و با دستهای خودمون این آلودگی به گاوهای سالم ممکنه انتقال بدیم و از طرفی درمان به وسیله آنتیبیوتیک صحیحی باید صورت بگیره که درمان ما پروگنوز خوبی داشته باشه و به راحتی قابل پیشگیری و کنترل هستش و راحت میتونیم توی گله این رو کنترل کنیم، پیشگیری کنیم و درمان بکنیم و نذاریم توی گله ما سرایت به بقیه گاوهای سالممون داشته باشیم. خب در مورد استرپ آگالاکتیه با هم صحبت کردیم، امیدوارم که مفید باشه و اگر احیانا سوالی، نکته مبهمی توی این بیماری برای شما ایجاد شده باشه توی ذهن شما بر من کامنت کنید، بنویسید. من همه این سوالات رو در یک جلسه توضیح خواهم داد، پاسخ خواهم داد. امیدوارم که مفید بوده باشه. موفق